درود به همگی، امیدوارم که عالی باشید. به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. بریم با هم بهترین روش مزه‌دار کردن و سرخ کردن ماهی رو ببینیم. یه ماهی ترد و خوشرنگ که عطر و طعم فوق‌العاده‌ای داره و حتی کسانی که طرفدار ماهی نیستن از خوردنش لذت میبرن. امروز میخوایم ماهی قزلالا با اندازه متوسط رو بپزیم. شما میتونید ماهی‌های دیگر رو هم به همین روش آماده کنید. من ماهی رو شستم، گذاشتم آب اضافیش گرفته شده و بهش نمک هم اضافه کردم. حالا میخوایم ماهی رو مزه‌دار کنیم. این روش یکی از بهترین روش‌های مزه‌دار کردن ماهی هست. اول یه پیاز نسبتاً درشت رو با قسمت ریز رنده می کنیم. توی این روش ما میخوایم از آب پیاز استفاده کنیم و نیازی به تفاله پیاز نداریم. پیاز رو که رنده کردیم به کمک صافی آب پیاز رو کاملاً جدا می کنیم. آب پیاز بهترین ماده برای گرفتن بوی ذوق ماهی هست و خیلی سریع بوی ذوق رو از بین میبره. آب پیاز رو که کاملا جدا کردیم نیازی به تفاله نداریم و میذاریمش کنار. حالا ادویه ها رو به آب پیاز اضافه و مخلوط میکنیم. ادویه ها شامل 1 قاشق چایخوری پر زردچوبه، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه و 2 قاشق چایخوری پودر کاری هست که پیشنهاد میکنم پودر کاری رو اصلا حذفش نکنید و حتما امتحانش کنید چون ماهی رو خیلی خوشمزه ترش میکنه. 3 قاشق غذاخوری هم آب لیمو ترش تازه اضافه و مخلوط میکنیم. حالا این مخلوط رو به ماهی اضافه میکنیم. همونطور که گفتم من قبلا نمک رو به ماهی اضافه کردم. 3 تا حبه سیر درشت و هم ورقه‌ای برش میزنیم و به ماهی اضافه میکنیم. برای مزه‌دار کردن ماهی اصلاً از پودر سیر استفاده نکنید چون عطر و طعمش غالب میشه و جالب نیست، ولی سیر ورقه‌ای اصلاً روی مزه ماهی تاثیر نمیذاره ولی باعث میشه بوی ذوق ماهی گرفته بشه. حالا همه قسمت‌های ماهی رو به مواد مرینیت آغشته می‌کنم و سیر رو هم زیر و روی ماهی قرار میدم. وقتی ماهی‌ها رو به مواد مرینیت آغشته کردیم، روی ظرف و سلفون می‌کشیم و می‌ذاریم حدود 2 ساعت توی یخچال بمونه و مزه‌دار بشه. اگر عجله داشتید حداقل اجازه بدین 1 ساعت ماهی توی یخچال بمونه و مزه‌دار بشه. من بعد از حدود 1 ساعت ماهی ها رو برمیگردونم تا هر دو سمتش داخل مایع قرار بگیره. بعد مجددا روی ظرف رو میپوشونم و داخل یخچال قرار میدم. حالا مجددا ظرف رو داخل یخچال قرار میدم تا برای 1 ساعت دیگه استراحت کنه. بعد از 2 ساعت که ماهی مزه‌دار شد، برای اینکه ماهیمون یک دست سرخ بشه و خوش رنگ و طلایی بشه، داخل یه ظرف 1 پیمانه آرد میریزیم، بهش 1 قاشق چایخوری زردچوبه، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه و 1 قاشق چایخوری نمک اضافه و مخلوط میکنیم. البته میزان نمک سلیقه‌ایه و میتونید کم یا زیادش کنید. توی این مرحله سیرها رو از ماهی جدا می کنیم و ماهی ها رو با 1 لایه از آرد کاور می کنیم. کافیه فقط 1 لایه آرد روی ماهی رو بگیره و ماهی رو می تکونیم تا آرد اضافیش بریزه و توی روغن پخش نشه.
همه ماهی ها رو به همین شکل با یک لایه آرد کاور میکنیم. این کار باعث میشه که ماهی هم خوش رنگ و یک دست سرخ بشه و همین که یک لایه ترد و خوشمزه روی ماهی داشته باشیم. همینطور که در تصویر مشاهده میکنید ماهی‌ها با یک لایه از آرد کاور شدن. حالا میریم که سرخشون کنیم. مقداری روغن در تاوه میریزیم تا داغ بشه. حالا ماهی‌ها رو میذاریم داخل ماهی تابه و اجازه میدیم با حرارت متوسط یک طرف ماهی‌ها سرخ بشن. در ظرف رو هم نیازی نیست که بذاریم. یک طرفشون که سرخ شد برمیگردونیم تا طرف دوم هم سرخ بشه. اصلا نگران خورد شدن هم نباشید چون لایه آردی نمیذاره که ماهی خورد بشه و واوره. از عطرش هم نگم براتون که چه عطر و بویی داره، فوق‌العاده است. نگران پختش هم نباشید چون زمان پخت ماهی زیاد نیست و سریع میپزه. تا با حرارت متوسط و ملایم سرخ بشه کاملا مغز پخت میشه. ببینید چقدر طلایی و خوش رنگ شده. پس برای پخت نه از حرارت زیاد استفاده کنید نه از حرارت کم. روغنم خیلی کم نریزید که ماهیتون سریع نسوزه. این ماهی خوشمزه رو میتونید همراه با سبزی پلو میل کنید و از خوردنش لذت ببرید. نوش جان. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشید.